سیتیوال میدیا را دنبال نمایید. منونی گیله میومنی سیتیوال چینل او جاوید وفا مکمل ستاسو درانو چوپړ کې د لمن د مزد خبرونو ستاسو د پام وړ وګرځي تر اخري خبرونو زموږ ملتیا وکیا او نن راغله سو دغه جوی شیر ته او مغختل دلته نن تاسو ځانګړي خایسته په زړه پورې خبرونه سب کول خپل کیمرامین فهم جانم ډیره مننه کوم سنن د ما تصویر خایسته ګلانو کې تاسو درخي خو بس زم ګل ما خدایم د ګل عمر ته نه کوي نو خبره ده ګلان مې خوخيږي خو د ګلپي ګل مې ولاکه خوخيږي ځکه خبر د متاثري ولاکه روانه خلګيږي نو تاسو کو غواړئ زموږ خبرونه تاسو ته په زړه پورې تاسو موږ خبرونه نه خوان واخلئ ګوره دا سبسکرایب سواد دی پر سبسکرایب ورکول دی ولا مګه راځي کیو ونه کوي بس دا سبسکرایب کیږي نو تاسو کوئ په یوټیوب ټیک ټاک او دغه ترڅنګ په فیسبوک باندې زموږ خبرونه تعقیب کوي وی ګوري او خبرونه نه خوند واخلي نو زه به دلته ان شاء الله تنانه مو په دې به تنانه مو اوس تنانه خیر خو زه به کوشش دا کوم چې دغه دلته د ودول راځي ګلان اخلي یا دا څوک دلته د ګلانو جار جوړ کړی دا د سره په مرکه کو او تر اخري د خبرونه موږ سره ملتیا کوي فهم جانو نزيد دا کمره د موږ بخله کې رانه نه باسي تاسو موږ سره وسیږي زبم خبرونه کې خوښم سلام خوب هستی بیادر بخیر؟ نامه چی است؟ شایق بیادر. شایق جان چه خوب یک نام از کدام ولایت است؟ از پروان. از پروان اینجا جوی شیر است؟ بله جوی شیر است. که ما خودی جوی چیز ولا دیده باشه. جوی شیر است دیگه. با نام جوی شیر دیگه میجا یاد میشه. حالا نامش مانده دیگه. بله یا. خب شیرش خیره. شیرش البته هفته و خشک کرده. این گلا رو بیادر شما از کجا میارین؟ از پروان ولایت خندم. از پروان. اینجا خود تقریبا در حدود 100 رقم گل ما میبینم. بله بله. دقیقاً از گل گلپی دیده نمیشه. نه نه نه. نیست گل گلپی نیست. این گلای تازه است. تربیت کرده خودم. بیا تاسو ټول ته خراغلاس وایم خوشاله یم چې نن په خبرونه کې موږ سره د وناسته بقینه هغه د څوک یو با استعداد خانم را سره ده چې هغه د ګلانو برخه کې ماته کاری دی تخصص هم لري کارم کړی ده نو خیر پښتنه هم ترنه کو سلام درود بر شما سلام به شما سلام به تمام بیننده تلویزیون شما امیدوارم صحتمند باشین ماه مبارک رمضان به خوشی و شادمانی و خیر سپری کنیم درود بر شما خسته نباشین اسم مبارکتان ممتاز دیسوزه هستم رئیس زنان زراعت پیشه افغانستان و رئیس شرکت MYTC او نام خدا رئیس امروز چطور اومدین طرف جوی شیر ما چون که زیاد علاقه‌مند به می عشق و علاقه ما به می گل و بوته و نباتات است و ما هر سال اپدیت میکنم گلای خدا ما یک گلخانه بسیار خوب دارم و در بخش زراعتی فعالیت دارم و ما همیشه میایم گل فروشایی که هست در سطح کابل کار میکنن همیشه را میبینم چیزایی که ناب باشه تاب باشه او را من خریدار میکنم و از او پس ما به نهال قلمه جور میکنم و بعد دیگه دوستای خود او را ما به شکل هدیه تحفه میدم. رئیس چند رقم گل میشناسید شما؟ ما انواع و اقسام گلا رو میشناسم. امروز آمدم پشت علیسیکن و علیسیکن هم کدام گل است؟ بله علیسیکن یک گلی است که بسیار همیشه تازه فصل خزان این گل داره گلای بسیار خرد و بسیار خوشبویش بسیار خوشایند هستند و سر ذهن و اعصاب بسیار یک تاثیر مثبت داره. ما باز برنده‌های خاطر تقاضم که همگی اگر بسیار یک دپریشن هستن در استرس باشن یک 5 دقیقه بیاین یک گلخانه بیشن اما ذهن خود آرام بسازن این فضا که انسان از هر لحاظ شاد میسازه. رئیس در پولیوزی که شما رئیس هستین و در بخش گل معلومات دارین اینی تبابت چون یعنی شما 12-13 رشته البته نه خیلی ما در بخش زراعت درس خواندیم ما درس خود که خواندیم دیپلم از افغانستان خواندیم تخصص در سایکولوژی اطفال گرفتیم و در دوره آخر ما یک لیسانس دارم در
د روابط بین‌المللی دیپلماسی که در دوره هفتم خوشبختانه یا بدبختانه من کاندید به پارلمان بودم. متاسفانه که از دست همه زورگویا و زورمندان من موفق نشدم که در او راه پیدا کنم، اما والا بسیار خوش هستم که راه پیدا نکردم. رئیس کی علاقمند ساخت شما را که گل یک مقبولی خانه داره و شما علاقمند شدید؟ من در سال 2009 در بخش زراعتی کار خود شروع کردم. اگر در رشتهش تحصیل نکردیم معلومات دارم خود در مدت 15 سال 16 سال ما در این خودم زیاد معلومات گرفتیم و معلومات هم دارم. ما 5 باغ جور کردیم، باغای زراعتی که ما 5 نوع گل انگور داریم. انگورای مختلف است، انگور کشمشی، شنگلخانی، حسینی، طایفی و قنداری. 5 نوع انگور داریم. در میوه سیبای مختلف داریم که سیب گلکسی داریم، سیب گاله داریم. چند رقم گل داری اینجا بشید؟ میجه شاید حدود یک 100-200 رقم گل باشه. با شوقی گلا می بشید و یگان مردم از مرغ شوقیش هستن، یگان کبوتر شوقیش، یگان گلباز می باشه. باز گل والا می بشید. چطور نمیشه؟ باز آجی صاحب زیادتر گل از کدام ولایت میره؟ از زیادترش از جلال آباد می، از پاکستان می، از این ولایت از مملکت خودم شما زیادترش از چارکار اینجا زیادتر. ما اینجا خود سودا میکنیم در خانه می تو کدام گلخانه جور کردی که مردم بیاد ببینن؟ خودم هم جور کردیم، خودم تولیدش میکنیم، جورش میکنیم. من ولی اگر پیش موتو باشه می گل پی خوشم نمیاد. نه حالا خورده میشه نه. این گل با چطور است که تو کدام رقم تو یک 3-4 رقم گل نمیشه بگی؟ گل نمی گلای یک بنام گل خوشبو است. بوی میتونیم قیف گل است. قیف گل است. بله این چیز است. فایم گل خو نداری چه؟ بله. فایم گل. نه فایم گل لیلا مجنون است. اونو سرخ میدن لال پتی است. اوه. بله دیدیم گل فرمان انارگل است. انارگل. لیموز. خیلی میکنه گل است. بله. گل گل نداره بیادر تو. کی؟ وفا گل خودم هستم. ضرور نیست که خودت هم گل است. تشکر، سلامت باشی. خوش اومدید. بخیر باشی. لطف کردید. بخیر. من مصباح‌الدین هستم. مصباح‌الدین چه یک نام مقبول است؟ کجا آمدید مصباح‌الدین؟ برادر ما از ناحیه 13 آمدیم به خاطر خرید گل. دیگه تو کی تشویق کرد که تو برو گل بیار؟ بالا فصل بهار است و طبیعت آدم و روحیه هر انسان میخواد که گل ببینه، گل داشته باشه. تو بشه چه رقم گل آمدی چه؟ حالا ما آمدیم به خاطر تزیین صحن مکتب یکی از دوستا و به خاطر تزیین دفتر مکتب و از این فصل بهار است و بهترین گل که وقت آدم میخواد انتخاب بکنه گل طبیعی است و گلای ساختگی و گلای کاغذی خود در بازار زیاد می باشه، اما هیچگاه او خاصیت و تاثیر و ویژگی های گل طبیعی نمی داشته باشه. فامیل خبر داره که تو آمدی در گل؟ ما با انتخاب فامیل و با نظر فامیل آمدیم به خاطر خرید گل. یک چند رقم گل خو نام بگی اگر بشناسی؟ گل مرسل بهترین گل است از نظر بو و گل گلاب است که به نام گل محمدی هم یاد میشه که میگه لیلی و مجنون. گل لیلی و مجنون هم میباشه. بله این دیگه بسیار گپی نیک است، بسیار گلای خوب است. الان تو که آمدی اما گل را که میبری نام از او چی است؟ ما به خاطر گل گلاب آمدیم و همچنین به خاطر پشت گلبرگ آمدیم. این بیادرزادای ما خداوند عمرش طرف گل نکنه، یا هم گل هستن یا رو مردی کتت. خب اینا رو ما آوردیم. خب اطفال خصوصا بیشتر چون روح پاک می داشته باشن، اینا با گل ارتباط بسیار صمیمی برقرار میکنن. آجی خوب هستن؟ خوب هستی جان جور بخیر. فدام آمد. از کدام ولایت هستی؟ ولایت کابل، از این شهر کابل هستم. تخمان افروش و گل فروش هم جوشیر. کی تو را تشویق کرد که تو میتونی در آینده یک گل فروش خوب باشی؟ والا ما را خواهیم مردم تشویق کرده، پدرم تشویق کرد، خدا بیامرزش دیگه. همین کسب کار پدری ماست. اینجا چند رقم تخم است؟ بسیار زیاد است اینجا. اینجا بس 190 است دیگه. فکر که از همین سر شروع میکنه فاصله و ریحان و تربوز و پالک و شبت و گشنیج و تراتیزک و ملی سرخک و جواری و تا هر چیز دیگه بسیار ناماش هست.
ایره باز از کدام ولایت میارین ای است که خود شما تولید از ایره دارید؟ نه از هر ولایت هم باز تولید هم خود ما در کابل داره باز زیادتر از قندار است مثال گندنه قنداری خوبش است مولی سرخک دیگه باز فعلا از ایران خوبش میاد حالی تو شده که باز برای کس گفته باشه که نمیره ببر تخم مولی سرخک از اونجا که برده باز تخم تربوز برآمده باشه نه تو نشده تو نشده خود یک گونده باشه چه و دیگه حالی بیام داشت طول دخل اغلاس ویو بیدر جان سلام برسه خوب است؟ و علیکم السلام خوب است؟ نام چی است؟ مجتبی از کدام ولایت است؟ ولسوالی میر بچک‌کوت ولایت کابل. خو حال تو از اونجا اومدی چه به خاطر گل؟ یا به خاطر گل فروشی. خو گل فروش هستی خود؟ گل فروش است. خو گل نازبابو هست؟ نازبابو نه آوردیم تا نداری؟ فعلا نه. خو جعفری و یگان چیزای موسمی دگاهش هست یک کمی نازبابو نیست. خو چی گفتی جعفری؟ جعفری و پتونی و اینی چیزا. گل هست که نه گل. خو نداری نه گل ها را. حال تو رو کی تشویق کرد که تو گل فروش شو؟ نه فرا چی کارا کرد ما یک گل فروشی. خو این حال باز چطور است فایده گل فروشی؟ والا شکر از فضل خدا. چیزی میشه؟ میشه. یک دانه گل بر شما چند تمام میشه؟ هر رقم از دیگه 500 1000 300 20 روپه موز 20 روپه را چند صد میفروشه؟ 40 50 30 او تخم حالا را کدش گپ زدم من گفتم تو شده کدام روز بدر تخم که او رو داده باشه اوجه که رفتی بده کرم برآمده باشه پس سوخ نشده این رقم نه این رقم انشاءالله نمیشه تشکر از خودت قابلش نیست سلامت اوسه در بل خبرونه سبیا هم ز جاوید وفا تاسو درنه چوپړ تاسو رګم تاسو بلو یو بکون کې خدای سپارم ډېر مرکه تاسو زما په ولاړی ولیدل دا پر کې نه سره مل ګلان نه لګزم خون واخلم تاسو سټیوال چینل د سره سبسکرایب کړئ ټیک ټاک یې مونږ یو فیسبوک یو تاسو کوم چې زموږ خبرونه وګورئ او زموږ خبرونه خوند واخلئ نظریات را سره شریک کړئ تر بل خبرونه چې زه له کیمرامین سره مې تاسو درنه چوپړ تاسو رګم تاسو بلو یو بکون کې خدای سپارم هر چیرته سیاسي سیاست متوجه کوئ تاسو نه مجار کی کیمرامین سره مې تاسو درنه چوپړ تاسو رګم تاسو بلو بکون کې خدای سپارم هر چیرته سیاسي سیاست متوجه کوئ تاسو نه مجار کی